نمیتوانند به ما سیلی بزنند، ما به اونها سیلی خواهیم زد. آیا ایران واقعاً یک شبکه دفاع چند لایه در برابر تهدیدات هوایی ساخته است؟ شبکه‌ای که از باور 373 تا توپ‌های ضد هوایی را در یک ساختار به هم پیوسته قرار می‌دهد و اجازه نمی‌دهد هیچ هدفی، حتی یک پهپاد کوچک یا یک جنگنده پنهانکار نسل پنجم، بدون ردیابی در آسمان ایران حرکت کند. برای پاسخ به این سوال باید نگاه را از یک سامانه واحد برداشت و به ساختار کلی پدافند ایران توجه کرد. ساختاری که طی 15 سال اخیر از یک مجموعه سامانه‌های جدا و منفرد به یک سیستم پیچیده شبکه‌ای تبدیل شد، چیزی که امروزه به آن لقب شبکه دفاع چند لایه ایران داده می شود. این شبکه نه فقط شامل سامانه‌های موشکی دوربرد است، بلکه پدافند ایران از یک سقف راداری تا سطح زمین را با ده‌ها نوع حسگر، توپ ضد هوایی، موشک کوتاه برد، سامانه‌های میان برد و سامانه‌های دوربرد پوشش می‌دهد. دشمن اگر بخواهد به ایران حمله کند، مجبور نیست فقط یک باور 373 را شکست دهد. او باید در یک دالان مرگ چند لایه از بردهای متفاوت، فرکانس‌های متفاوت و تهدیدهای متفاوت عبور کند. همین ساختار است که مفهوم واقعی یک شبکه دفاع چند لایه را می‌سازد. داستان از لایه اول شروع می شود، لایه کشف و هشدار اولیه. در این لایه ایران از مجموعه رادارهای غیرفعال و اکتیو استفاده می کند. رادارهای غیرفعال بدون انتشار موج هر حرکت در آسمان را با استفاده از انعکاس امواج محیطی ثبت می کنند. این یعنی جنگنده‌ای که خیال می کند با پنهانکاری راداری نامرئی شده در واقع در شبکه غیرفعال لو می رود، چون محیط همیشه پر از سیگنال‌های ماهواره‌ای، مخابراتی و پخش تلویزیونی است. رادارهای غیرفعال اولین لایه هشدار هستند و معمولاً دشمن از وجود آنها اطلاع ندارد. درست پشت آنها لایه رادارهای برد بلند اکتیو قرار می‌گیرد. خلیج فارس، قدیر، شهاب وطن، سپهر و رادارهای آرایه فازی چند باند. این رادارها برای کشف اهداف در برد 1000 کیلومتر و بیشتر طراحی شده اند. هدف این رادارها نه فقط کشف موشک کروز، بلکه کشف جنگنده‌های پنهانکار، هواپیماهای شناسایی و تهدیدات ارتفاع بالاست. وقتی اطلاعات از رادارهای غیرفعال و اکتیو ترکیب می شود، اولین تصویر از تهدید شکل می گیرد. اما این شروع کار است. لایه دوم جایی است که سامانه‌های موشکی دوربرد وارد کار می شوند. نقطه‌ای که نام باور 373 می درخشد. باور نه فقط یک سامانه موشکی، بلکه یک نقطه اتصال است، جایی که داده‌های شبکه راداری و اطلاعات تاکتیکی را دریافت می‌کند و مسیر درگیری را تعیین می‌کند. باور نسخه ایرانی S400 نیست، بلکه یک ساختار شبکه پذیر است که میتواند به طور همزمان با چند رادار، چند سامانه و چند موشک کار کند. در نسخه های جدید برد موشک ها افزایش یافته و توان رصد اهداف با سطح مقطع راداری بسیار پایین در بردهای بلند ارتقا یافته است. وقتی هواپیماهای دشمن وارد محدوده باور می شود، در واقع وارد نقطه صفر آزادی عمل می شود، چون هر مانور، هر تغییر ارتفاع و هر تغییر مسیر توسط یک مرکز پردازش مستقل ثبت می شود. باور لایه دوربرد پدافند ایران است، اما تنها لایه نیست. پشت باور لایه سوم قرار دارد. سامانه‌های میان برد مثل سوم خرداد، طبس، تلاش، رعد که در 10 سال گذشته ستون اصلی پدافند ایران بوده اند. این سامانه ها برخلاف باور متحرکتر، تعدادشان بیشتر و پراگندگیشان گسترده تر است. آنها برای همین ساخته شده اند. پوشش منطقه‌ای نه استراتژیک. سوم خرداد با رادار آرایی فازی فعال می تواند چند هدف را همزمان دنبال کند، پرتاب عمودی، زمان واکنش کوتاه و جابجایی سریع داشته باشد.
در یک حمله ترکیبی دشمن اگر باور مشغول مقابله با هواگردهای ارتفاع بالا باشد، سوم خرداد و تلاش موشک‌های کروز ارتفاع پست را شکار می‌کنند. این لایه عملاً فاصله‌های بین لایه‌های بلند و لایه نزدیک را می‌پوشاند. اما حمله‌های امروزی فقط هواپیما نیستند. موشک‌های کروز، راکت‌های هدایت شونده، مهمات سرگردان و پهپادهای کوچک بخش مهمی از تهدید هستند. اینجا لایه چهارم وارد میدان می شود. لایه سامانه‌های کوتاه برد، سامانه‌های دوشپرتاب، سامانه‌های کوتاه برد مثل شلمچه نسل جدید و سامانه‌های ترکیبی مثل مجید برای مقابله با پرنده‌های کوچک طراحی شده اند. لایه نزدیک برای شکار اهدافی است که ارتفاع کم دارند و در برد کشف کوتاه ظاهر می شوند، اما هنوز یک لایه باقی مانده. لایه پنجم توپخانه ضد هوایی. این لایه اغلب نادیده گرفته می شود در حالی که در مرحله نهایی دفاع است. توپ‌های اتوماتیک، توپ‌های جدید کنترل اتوماتیک با رادار و اپتیک، سامانه‌های کششی و ثابت همه برای این طراحی شده اند که اگر یک موشک کروز در فاصله 3 کیلومتری از هدف خود باشد، حتی اگر از تمام لایه‌ها عبور کرده باشد، در آخرین لحظه منهدم شود. با این حال سوال مهم این است که این لایه‌ها چگونه با هم حرف می‌زنند. پاسخ در مراکز فرماندهی و کنترل ایران است. این مراکز داده‌ها را از رادارهای غیرفعال، رادار اکتیو، سامانه‌های موشکی، حسگرهای اپتیکی، پهپادهای گشت رزمی و حتی شنود الکترونیکی جمع‌آوری می‌کنند و یک نقشه واحد می‌سازند. این هماهنگی یگانگی تصویر عملیاتی است. فرماندهی پدافند در واقع خودش را در لایه‌ها پخش کرده. هر لایه یک جزیره جدا نیست. اطلاعات در لحظه بین لایه‌ها گردش می‌کند و سامانه‌ای بهترین موقعیت را برای درگیری دارد انتخاب می‌شود. اگر باور تغییر زاویه هدف را تشخیص دهد، مسیر هدف به سوم خرداد منتقل می شود. اگر سوم خرداد درگیری را شروع کند، موقعیت درگیری به تلاش منتقل می شود. اگر هیچ یک قادر نباشند، سامانه نزدیک یا توپ ضد هوایی وارد عمل می شود. دشمن همیشه با چند تهدید روبروست. مهمترین بخش شبکه طبقه بندی اهداف است. سیستم دفاعی ایران قادر است از میان صدها هدف اهداف اصلی را جدا کند. مثلا اگر یک گروه پهپاد طعمه برای مشغول کردن رادار باشد، سیستم در اولویت انتخاب موشک‌های کروز را انتخاب می کند و پاسخ مؤثر است. همین اولویت بندی است که پدافند ایران را از تمرکز بی هدف دور می کند. اما چه چیزی باعث شده ایران تمرکز ویژه بر شبکه دفاع چند لایه داشته باشد؟ پاسخ را باید در دو اتفاق تاریخی دید: تجربه جنگ عراق با حملات انبوه موشکی و تجربه دفاع سوریه در برابر حملات هوایی مدر. در سوریه سامانه‌های تک‌لایه، حتی سامانه‌های قدرتمند روسی، تحت فشار حملات ترکیبی قرار گرفتند. ایران این درس را به خوبی فهمید. در جنگ آینده هیچ سامانه‌ای به تنهایی قدرتمند نیست. تنها راه بقا چند لایه بودن است. برای همین پروژه توسعه هماهنگ باور سوم خرداد تلاش سامانه‌های کوتاه‌برد و توپخانه‌ای نه یک توسعه تصادفی بلکه یک دکترین است. این همان چیزی است که امروزه در ایران دیده می شود. اما آیا این شبکه کامل است؟ پاسخ قطعی نیست. هیچ پدافندی در جهان کامل نیست، اما ایران در مسیر درست حرکت می کند. نقطه تکامل بعدی شبکه دفاع اتصال کامل هوش مصنوعی به شبکه فرماندهی است. وقتی شبکه بتواند به جای انسان تصمیمات لحظه‌ای بگیرد، زمان واکنش به چند ثانیه کاهش پیدا می کند.
این تغییر در مقابله با موشک‌های هایپرسونیک حیاتی است. ایران در حال آزمایش این فناوری است و پهپادهای گشت رزمی اولین نقطه اتصال AI به پدافند خواهند بود. در سالهای آینده اضافه شدن رادارهای فوتونی، سامانه‌های لیزری نزدیک برد، موشک‌های بلند برد نسل جدید و پهپادهای ضد موشک این شبکه را پیچیده‌تر خواهند کرد. ساختار پدافند ایران از پایین به بالا تغییر کرده و هدف نهایی آن ساخت یک چتر نامرئی است که دشمن حتی متوجه آن نشود. به همین دلیل است که وقتی نام پدافند ایران برده می شود دیگر فقط نام باور 373 مطرح نیست. باور قله کوه است. زیر این قله یک رشته کوه بزرگ قرار دارد. از توپ‌های ضد هوایی تا موشک‌های برد بلند. دشمن اگر بخواهد از این کوه عبور کند باید تک تک قله‌های پنهان را هم شکست دهد. این همان واقعیت شبکه دفاع چند لایه ایران است. دفاع از بالا تا پایین، از 400 کیلومتر تا 400 متر، از رادارهای آرایه فازی تا توپ‌های 23 میلیمتری، همه در یک ساختار واحدند. این شبکه نه فقط یک دفاع است بلکه یک پیام است. در جنگ آینده سرعت، لایه‌بندی و هماهنگی قوی‌تر از هر موشک منفرد خواهد بود. ایران این را فهمیده و برای همین لایه‌ها را روی هم چیده است. مادرمان و به ناله تمام مظلومان عالم. اگر به هر نوع ویدیوهای دانستنی نظامی علاقه‌مند هستید توی کامنت ها بنویسید تا براتون منتشر کنیم. با تشکر از همراهی شما.